به نام خدا. از این لحظه در حال ضبط جلسه هستیم. خوش آمد و خیر مقدم میگم به دوستان عزیزم، چه دوستانی که آنلاین تشریف آوردید، چه دوستانی که بعدا ویدیو رو مشاهده میکنید. میدونید که امروز بچه‌ها ترم 53 ترم مهر ماه یوگا مبتدی رو با هم شروع میکنیم. امیدوارم یه ترم عالی مهر ماهی داشته باشیم. مهر به نظر من یکی از متفاوت ترین ماهای ساله، چون همه چیز توی وضعیت ملسیه. میدونی اصلا هیچ توصیفی براش نمیتونی داشته باشی و خیلی خوبه که بتونیم از این تایم استفاده بهینه کنیم، چون خیلی سریع میگذره. مثلا ببین امروز یه هفته از مهر گذشت به همین سرعت. پس واقعا ازش استفاده کنید. یکم تو حال و هوای خودتون باشید. مثلا پیاده روی شخصی بخوای بکنی، تمرین یوگای شخصی، مدیتیشن تو بکنی، یوگا ایدرا تو بکنی، یا هر چیز دیگه که یکم تو حال و هوای خودت باشی. آره واقعا فوق العاده است و این فرصت رو از دست ندید بچه‌ها. چون حالا به آبان که برسیم سرما غلبه میکنه، ولی الان یه حالت بینابینیه که به نظر من خیلی فوق العاده است. خب بچه‌ها بریم که تمریناتمون رو شروع بکنیم. و در واقع امروز ما ماساژ کف پا داریم که من روغن شترمرغ تراست رو آوردم. حالا شما هم اون چی که باهاش راحت ترین برای ماساژ میتونید که داشته باشید. خب بچه‌ها خواهش میکنم نه عزیزم، تازه ما میخوایم شروع کنیم. اون یادآوری همیشگی رو داشته باشم برای شروع ترم. میدونید که این کلاس برای خانم‌های باردار مناسب نیست، اما برای دوستانی که در تلاش برای بارداری هستن مناسبه. پس خانم‌های باردار این کلاس براتون مناسب نیست، اینو دقت داشته باشیم. میخوایم بریم که کلاس رو شروع کنیم. لطفاً به روش صحیح به پشت دراز بکشید. روش صحیح چجوریه فاطمه جان؟ ساعدها رو میذاریم روی زمین، مهره به مهره تخته پشت رو رها میکنیم. دوستانی که کمر حساس دارین مثل خود شما فاطمه جان، میتونید که همین ابتدای کلاس هم یک بالش نازک، یک پتو تا شده زیر زانو و رانتون قرار بدید. تمام وزن بدن رو به زمین بسپارید. پاها رو کمی از هم فاصله بدید. پنجه پاها رها به طرفین. دستها کنار بدن با کمی فاصله، کف دستها رو به سقف، چشم و دهان آرام بسته. توجه رو ببرید به رهایی تنتون. ببینید که آیا این بدن رو موفق شدید که کاملا وانهاده کنید یا اینکه یه جاهایش هنوز انقباض داره. اگه جایی از تنتون گرفتگی داره، درد داره، بهش توجه کنید و با یک دم و بازدم عمیق کاملا رهاش کنید. توجه رو ببرید به بخش هایی که نام میبرم. لنبرها، کتفها، نقطه اتصال پس سر با زمین، پشت دستها، پشت پاشنه پاها، خط بین پلک ها، خطی که بین پلک بالا و پایین قرار گرفته، خط بین لبها، جناق سینه، محدوده ناف. حالا توجه رو ببرید به نفس هاتون. از ورود دم و خروج بازدم در محدوده حفره های بینی آگاه باشید. لمس هوای دم و بازدم با موژک های داخل بینی و تیغه میانی بینی حسش کنید. حرکت ملایم دم و بازدم در مجاری بینیتون حسش کنید. حالا شروع کنید به تنفس آرام شکمی.
با دم، شکم و ناف شما کمی به بالا و طرفین پر میشه، گنبدی میشه. با بازدم نافتون رو شل کنید. خود به خود رها میشه شکمتون. به همین ترتیب بدون ضربه زدن تنفس آرام شکمی رو ادامه بدید. و با هر بازدم بدنتون رو رها و رهاتر کنید. حالا تنفس شکمی رو هم رها کنید. دوباره به نفسهای عادیتون برگردید. و حالا ذهناً با هم نیت میکنیم برای انجام یوگا. نیت کنید که میخواهم یوگا انجام دهم. خب حالا حرکت مختصری به نوک انگشتای دست و پاتون بدید. پس سر رو به طرفین بغلتونید، خیلی نرم، خیلی آرام. پاها رو از زانو خم کنید و خیلی آروم به پهلوی راست بغلتید. کمی صبر کنید. میتونید بدن رو در آغوش بگیرید. این لحظه رو به خاطر بسپارید، چون در انتهای کلاس دوباره به این وضعیت برمیگردیم. حالا با همون چشم‌های بسته و با فشار کف دست چپتون بنشینید. وقتی که نشستید یه پالمینگ کوچولو انجام بدید. اگه دستتون سرد یخه بکشید به شلوار و دامنتون، بذارید رو چشماتون. چشما رو باز میکنید و دستا رو کنار میزنید. مجددا خوش آمد و خیر مقدم میگم دوستان. نشستیم که اول با ماساژ کف پا کلاسمون رو شروع کنیم که به درد پاییز خیلی میخوره. خب بچه‌ها، من روغن شترمرغ تراست رو آوردم. حالا شما هم یه روغن گرم باشه دیگه ترجیحاً. روغن کنجد خوبه، روغن زیتون خوبه. میتونید چند قطره روغن سیاه‌دونه هم بهش اضافه کنید اگر مشکلات مفصلی دارین، که مثلا زانو درد داری، نمیدونم کمر درد داری، هرچی روغنت گرمتر باشه. خب از لوسیون بدن هم پرشنجان میشه استفاده کرد. یه مقدار از روغن یا کرمتون رو بردارید، دستتون رو اول بهش آغشته کنید. قشنگ دستم رو چرب میکنم. حالا پشت و روی پا رو برای شروع پای راست چرب میکنم. آفرین زهرا جان. ببین از این قسمت گودی کف پا شروع میکنیم. با دو تا شستمون از مرکز به طرفین دایره میزنیم. پس دو تا دایره دارم میزنم از وسط به بیرون. با من انجام بده. شانه و گردن نرگس جان کاملا رها هستش. آفرین. نفس جاریه فاطمه جان. تمام نفس ها از بینی انجام میشه. مگه تکنیک خاصی باشه که مربی بهتون بگه. وقتی گفته نشده از بینی نفس میکشید. خب جهت عکسش مرسی زلیخا جان، عالیه مرجان جان. پس ببین حالا از بیرون به داخل، یعنی به اون مرکز دارم این دایره ها رو ترسیم میکنم. این ماساژ ها برای اونایی که نازی جان صافی کف پا دارن که شما یادم درگیرش بودید و التهاب فاشیای کف پا دارن، بسیار تمرینات خوبیه. اونایی که مشکل خار پاشنه دارن. خب حالا برو سراغ سینه پا. ببین این برجستگی زیر انگشتا رو بهش میگیم سینه. از سمت حالا یه سمتش راست چپه شروع کن. با دو تا شستت میری و برمیگردی. انگار داری ردیفی حرکت میکنی مرجان. آفرین. همینجوری با من انجام بدید. مرسی فهیم جان. امیدوارم تونسته باشید ورود کنید. فهیم جان پشت در بودید. خب پس ببین همینجوری رفت و برگشت هی میریم و برمیگردیم. باریکلا. عالی. خب حالا انگار که یه خمیر داری میخوای اینو ورز بدی که بعد کلاس بری یه پیراشکی چیزی درست کنی. پنجه پاتو مثل اون خمیره بگیر تو دستت و شروع کن به ورز دادن.
پس کل پنجه رو فرنوش جان اینجوری گرفتم توی دستم و دارم ورز میدم. آفرین پرشنگ جان، عالیه مریم جان، مرسی نرگس جان. ادامه بدید. حالا میخوام شست همین دستی که داری ماساژ میدی ببری لای شست پا و انگشت دوم، بعد ببری لای انگشت دوم و سوم، سوم و چهارم، چهارم و انگشت کوچیکه، دوباره برگرد. این قسمت ها بچه ها مظلوم ترین و محجور ترین جاهایی هستن که ما داریم تو بدنمون. لای انگشتای پا اصلا بهش رسیدگی نمیشه، با این ماساژ ها به اینا رسیدگی میکنی. خب پس یه دور رفتیم، یه دورم برگشتیم. حالا میخوای آتیش روشن کنی به سبک انسان‌های اولیه. چجوری؟ اینجوری میمالیدن اون چوبو که آتیش روشن شه. دو طرف پنجه رو میگیری تو دسته. مرسی فرانک جان، عالیه نغمه جان. قشنگ به سرعت ماساژ بده، بذار خوب گرم شه. واقعا این ماساژ ها اونایی که دست و پای یخ دارن، مشکلات گردش خون دارن، مشکلات مربوط به دیابت دارن، خیلی بهشون کمک میکنه. اونایی که سندروم متابولیک دارن و مثلا شما پرشنگ جان ادمتون درسته توی این ناحیه است، اما کلا بدن ادم میده بعد از کموتراپی. خب حالا میخوایم بریم سراغ بچه ها پاشنه. من برای پاشنه بچه قدیمی میدونی دیگه، دوباره دستم رو شارژ میکنم چون خیلی پوستش کلفته، بنابراین من دوباره شارژ میکنم. حالا انگار یه تخم مرغه، تخم مرغ آبپز امروزمه، درسته؟ این گودی دستم رو میذارم دور این پاشنه و دورش دارم حرکت میکنم. اول از یه سمت چند دور انجام میدیم قشنگ و بعد جهت عکسش دور این کره انگار داری طواف میکنی. عالی، مرسی. خب حالا میخوام دستتو و انگشتای دستتو ببری از روی پا لای انگشتای پا، قشنگ این لای انگشتا اینو تعبیه بکن. حالا بکش به طرف مچ. اینم یه چند دور انجام بده قشنگ. باریکلا. پا قلب دوم ما هستش بچه ها، برای همین خیلی مهمه که بهش خوب رسیدگی کنی چون حال عمومی بدنت خوب میشه. حالا ما قوزک خارجی و قوزک داخلی داریم دیگه. دو تا دستتو بذار، یه چند تا دایره از یه سمت بزن. اینا باز برای رفع ادم خیلی خوبه پرشنگ جان. بعد جهت عکسش برای سمزدایی، سموم میره توی مفاصل ما، لانه گزینی میکنه. حالا برای درناژ یا تخلیه لنفاوی فاطمه جان از بالای مچ دست رو میکشیم تا زیر زانو، از بالای زانو تا بیخ کشاله. اینم یه چند دور برای اون درناژ لنفاوی، تخلیه لنفاوی انجام میدیم که ماساژمون تکمیل بشه. بسیار عالی. برو برای استراحت. الان بچه ها پای راست رو قشنگ تمرین کردیم. ببین که چقدر حسش متفاوته نسبت به پای چپ. شما تصویر نداشتید ظاهرا، درسته؟ چک کنید که حتما فیلتر شکن و پروکسیتون خاموش باشه فاطمه جان. اگه با فیلتر شکن و پروکسی باز بیاین سر کلاس احتمالی که تصویر نداشته باشید زیاد. دیگه مربوط پس به نت خودتونه چون بقیه بچه ها صدا و تصویر رو دارن. اگه براتون مشکل داره بعداً از ویدیوش استفاده کنید. خب میریم سراغ پای چپمون بچه ها. برای پای چپ دوباره دستم رو چرب میکنم. خوب دستتون رو آغشته کنید به کرم یا روغنتون. پشت و روی پا رو مرجان اول خوب چرب میکنیم. آفرین. بعد میریم اول کجا نازی جان؟ سراغ گودی کف پامون. دو تا شستم ببین از داخل به بیرون داره دایره میزنه، این دو تا فواره. یه فواره دیدی چجوری این آب در واقع منتشر میشه، پخش میشه؟ دقیقا عین فواره است. بچه ها فشار شستتون نه اونقدر زیاد باشه که تاندون شستتون آسیب ببینه، نه اونقدر کم باشه که اصلا هیچی حس نکنید. خب جهت عکسش آفرین، نفس جاریه. عالی. ادامه بده. ممنونم مریم جان. عالیه زهرا جان.
گفتیم که روی سینه پا این برجستگی زیر انگشتا از یه سمت شروع میکنی به سرعت و برمیگردیم همونو، انگار یه ردیف داریم کار میکنیم. آفرین، عالیه نازی جان. مرسی آقای بهروزی، عالی. شانه و گردن نرگس جان رها هست، حواست باشه. خب حالا میرسیم به خمیرمون. دوباره میخوایم انگار پیراشکی درست کنیم. اون پنجه رو بگیر تو دستت، شروع کن به ورز دادن. قشنگ ورز بده، باریکلا، خوب گرم و نرمش کن. پس گفتیم اونایی که مشکلات مثل MS دارن، من حالا تو کلاس سحرگاهی یه آقایی هستن که ایشون MS برشون تشخیص داده شده، آقای جوونی هم هستن، کام 23-4 سالشه. بسیار به این افراد کمک میکنه. دوستان مربی فاطمه جان، این ماساژ ها، اونایی که مشکل دیابت و زخم دیابتیک دارن، اونایی که عرض به خدمتتون همون مشکلات گردش خون دارن، این ماساژ ها واقعا به دردشون میخوره. حالا شست تو ببر لای انگشت شست و دوم و سوم و چهارم و کوچیکه، دوباره همون رو برمیگرد. قشنگ لای انگشتا رو هم پوشش میده. حالا دستمون رو میذاریم دو طرف پنجه، آتیشمون رو روشن میکنیم. خوب ماساژ بده، شانه گردن رها. باریکلا، مرسی. نفس جاریه ها، یه وقت حواست یه جا دیگه است، نفست قطع نشه، تنفست قشنگ عمیق و جاری. مرسی. حالا برو سراغ پاشنه. برای پاشنه گفتیم که اگه شما مثل من پاشنه‌تون پوست گلفته، شارژ کنید دستتون رو. بعد ببین قشنگ این کره پاشنه رو میذاری گودی کف دستت و دورش داری طواف میکنی. چند دور از یه سمت، آفرین، و جهت عکسش. بسیار عالی. خب مرسی. حالا گفتیم دستمون رو از روی پا، انگشتا رو میبریم لای انگشتای پا، قشنگ ببر بیخ انگشتای پا، بکش به طرف مچت، دوباره بکش. یه چند دور این کار رو انجام میدیم. روی اون متاتارسال ها داریم کار میکنیم بچه هایی که مربوط به تک تک انگشتا هستن، انگشتای پا. خب حالا میرسیم به در واقع موزک داخلی و خارجی. دو تا دستتو بذار، شروع کن دایره زدن. شانه و گردن رها، پشت صافه. باریکلا مرجان. جهت عکسش یادت نره. نفس جاریه فرنوش جان. آفرین فهیم جان. مرسی. حالا برای درناژ لنفاوی چیکار میکنیم؟ از بالای مچ میکشی تا زیر زانو، از بالای زانو تا بیخ کشاله. بعد دیگه تو کلاس سحرگاهی این شلوارم روغنی شد، نوع هم بود دیگه، گذاشتمش واسه ماساژ هستن از این به بعد. لکی روغن به راحتی هم نمیره، گفتم ولش کن دیگه، هر موقع بخوام بهتون ماساژ میگم همینو پام میکنم دیگه. بله. خب بچه ها، این پا رو هم انجام دادیم. الان ببین چه حالی داری، یعنی حس و حال پاهات زمین تا آسمون با قبل از کلاس فرق کرده. حتی دستتونم بچه ها، یعنی حس دستتونم متفاوت میشه، چون دستتونم درگیر بوده. مرسی مرجان جان که راهنماییشون کردی عزیزم، مبصر کلاسی دیگه. خب بچه ها، من میرم دستم رو با آب صابون میشورم، شما هم این کار رو بکنید دیگه اگر که اذیتین بعدش، چون پالمینگ میکنی بالاخره دست رو به صورت و اینا. من سریع برمیگردم. بچه ها اومدم، بریم سراغ ادامه تمریناتمون. چون نشسته بودیم به پشت دراز بکشید، بریم خوابیده ها رو در ادامه داشته باشیم که خیلی خسته نشید، توی نشسته زیاد نگهتون نمیدارم. پس لطفا دوباره به روش صحیح به پشت دراز بکشید. بله. خب بچه ها ببین روش صحیح به این شکل آروم مهره به مهره تخته پشت رو رها میکنم. برای اینکه به کمرم هم یه استراحتی بدم فاطمه جان، آکاردئون رو کار میکنم. آکاردئون کدومه؟ دو تا پا به این شکل، کف پا رو زمین، پای راست رو میاری تو شکم که عزیزان زانو دردی، زلیخا جان، بقیه دوستان، این زاویه 90 درجه هست.
بعد در امتداد خودش به شکل مورب پا رو باز میکنی که باز زانو دردی ها مرجان جان میتونن یکم این زانو رو خم نگه دارن. اینو میخوام 7 تا انجام بدی چون امروز 7 مهره. آره خاطر که امروز 7 مهره اینو 7 تا برو. باریکلا احسن. این داره به کلون بالا رونده هم یه فشار خوبی رو وارد میکنه. اگه هنوز اجابت مزاج نداشتی امروز، احتمالی که بعد کلاس بری و یک دفعه خیلی خوب و کامل داشته باشی زیاده. حالا بریم سراغ پای چپ که کلون پای رونده رو تحریک میکنیم و ضمن اون داریم بودی کمر رو کاملا روی زمین میخوابونیم، یه استراحتی بهش میدیم به کمر. برای زانو خیلی این تمرین خوبه. این مفصل زانو داره هی باز و بسته میشه نازی جان. برای قسمت فمور اتصالش به لگن فهیم جان فرنوش جان بسیار مفیده. این هم پس 7 تا انجام میدیم آقای بهروزی. بعد میریم برای استراحت. پا رو سر بده استراحت کن. ببین 2 تا پا آیا حسش یکسانه یا متفاوته؟ مثلا اونایی که پروتز دارن یه سمتشون فرنوش جان حس اون سمت هم کاملا متفاوت. آگاه باشید از اثر تمرین تا به این لحظه. حالا بریم سراغ مچ پا. من دور مچ رو بهتون ماساژ ندادم چون میخوایم تکنیک روش انجام بدیم. ببین چی کار میکنم. 2 تا پا جمعه. میتونی دستت یا اگه دست درد میگیری یه پتوی چیزی زیر لگنت بذاری. پای راست رو میاری رو شکم، حالا صاف میکنی. درست شد. یکم هم میتونی پا رو هل بدین جلو آقای بهروزی اگه اینجا براتون سخته یا خیلی زانو خم میشه. حالا چرخش مچ پا رو اینجوری انجام بده. اینم برای ادم خیلی خوبه. پرشنگ جان، نازی جان، 5 تا از راست، پنجه پا خم نمیشه. یعنی پنجه کاملا ثابته. 5 تا هم از چپ زلیخا جان. آفرین. نفس جاریه بچه ها. از بینی نفس میکشیم. 2 جهت رو قشنگ پوشش میدیم. بعد پا رو میاری رو شکم. حالا جای پا رو عوض میکنی. ممکنه الان پای راستت یخ کرده باشه یا خواب رفته باشه. باز 5 تا دایره از راست و 5 تا دایره هم از چپ. پنجه پا خم نمیشه. دهان بسته هست. از بینی نفس میکشیم. عجله نکن. به آهستگی به آرامی چرخشت رو انجام بده. بعد پا رو برمیگردونی. دستت اگه زیر لگن بوده خارج میکنی. پاها رو سر میدیم. استراحت میکنیم. الان ببین 2 تا پا آیا حسش یکسانه در محدوده مچ یا نه تفاوت داره؟ شباهت ها و تفاوت ها رو بررسی میکنیم فرانک جان. خب حالا بریم سراغ تمرین بعدی. بذارین من بذارم اینجا. برای تمرین بعدی دقت کن که درست انجامش بدی. دیدی پیچ گوشتی رو چجوری میچرخونی؟ مثلا میخوای پیچ رو بچرخونی. میخوام که مفصل رانت رو توی حفره لگنی بچرخونی به راست بچرخ. پس اینو با اون چرخش مچ پا اشتباه نگیر. خیلی‌ها اینو اشتباه میگیرن با اون. یه دور براتون اجرا میکنم. پس نگاه کن منو. دوباره دستم یا پتو رو میذارم زیر لگن، کف پاهام رو زمینه، پای راست رو میارم روی شکم، حالا صافش میکنم. پس ببین من دارم کل این استخوان فمور رو که میره توی حفره لگن اونو دارم به راست و چپ حرکت میدم. دیگه به مچ و نمیدونم زانو و اینا کار ندارم. ببین کل این رو دارم حرکت میدم. خیلی تمرین خوبیه بچه ها. یعنی قشنگ سمزدایی میکنه. 5 جفت اینو با پای راستت انجام میدی. بعد میری سراغ پای چپت. پس ببین به این شکل آقای بهروزی. انگار اون فازمترتون رو یا نمیدونم پیچ گوشتیتون رو اینا رو دارین اینجوری هی میچرخونی. آفرین. راست چپ. راست چپ. اینم 5 جفت انجام بده. حالا پا رو برگردون. کف پا رو بذار. دوباره سر بده. الان ببین تو اتصال فمور استخوان ران در لگن چه حسی داری نرگس جان؟ آیا 2 تا نیمه یکسان حسش یا تفاوت داره؟ به خصوص اونایی که پروتز دارین یه سمتتون اصلا حس این 2 تا با هم کاملا میتونه که چی باشه؟ متفاوت باشه.
خب بریم یه پیچ هم انجام بدیم که حسابی گرما رو تجربه کنیم در این شروع فصل سرما. پیچ سیاتیک رو بهتون میگم. ببین چی کار میکنم. پاها رو که جمع کردی، پای راستت رو قوزک خارجیشو بذار روی ران پای چپت. یکم با دستت خیلی آرام، تهاجمی نه ها، خیلی آروم اینو هل بده پرشنگ جان. باریکلا، آروم آروم بازی میکنی، هلش بده. خوبه، کافیه. حالا بچه‌ای که کمر درد دارین یا پریود هستی، روزای اولتونه، 2 تا بالش طرفینتون بذارید که پاهاتون خیلی زمین نیاد. کف دستاتون رو به زمین قرار میدین مثل صلیب. حالا دم میگیری، شکمتو پر کن، دم شکمی. بازدم، پاها میره به راست، سرت میاد به چپ. 3 تا دم و بازدم شکمی بمونید. با دم شکم پر، با بازدم نافت شل میشه. نگاهت به دست چپته، کتفتو نگه دار روی زمین. 3 تا دم و بازدم حد اکثرشه، اگه برات زیاده زودتر برمیگردی وسط. حالا دم میگیری، بازدم، پا میره به چپ، سر میاد به راست. نگاهت به دست راسته یا چشما رو بستی. تنفس شکمی با دم شکم پر، با بازدم نافتو شل کن. آفرین. 3 تا دم و بازدم شکمی میمونی. حالا جای پا رو عوض کن. پای چپت رو قوزک خارجیشو بذار روی ران پای راستت. یکم بازی بکن. آرام آرام هل بده. آرام. آفرین. خب الان پای رویی ما کدوم پایه؟ زهرا جان پای چپه. پس اول توی پیچ پا رو این دفعه به چپ میبریم. کف دستمون رو به زمینه، دم میگیریم، بازدم، پاها به چپ، سر به راست، کتفت بلند نشه. تنفس آرام شکمی، با دم شکم پر، با بازدم ناف شل میشه. آفرین نازی جان. حد اکثر 3 تا نفس. بعد آرام آرام برمیگردیم. دوباره دم میگیری، بازدم، پا میره به راست، سر میاد به چپ. مجددا تنفس آرام شکمی. آفرین. ادامه بده. تنفس شکمی. قشنگ شل کن کتفتو. مرسی. حالا برمیگردیم، پا رو میذاریم، سر میدیم، یه چند لحظه استراحت بکنید چون میخوایم یه دور دیگه این پیچ رو اجرا کنیم. اما این دفعه اولویتمون تغییر میکنه. اولویتمون نه هامر جون، اولویتمون یعنی چی؟ یعنی که توی سری اول گفتیم کتف رو زمین بمونه، این سری میخوام پا رو برسونی. توجه کردی مرجان خانم؟ پا رو میرسونی. حالا بالش گذاشتی زمینه، کتفت ممکنه جدا بشه یا نشه. خب پس این دفعه اولویتت تغییر میکنه. خب پس بریم دوباره اجراش کنیم بچه‌ها. عاشق ایموجیات هم مرجان. پای راستتو قوزک خارجیشو بذار روی ران پای چپت. دوباره دستتو صلیب کن، دم بگیر، بازدم، پاها میره به راست، این پا رفته به راست و قشنگ برسون به اون سطحی که داری. بالش داری، زمین داری. بعد اگه کتفت بلند شد، با دم و بازدم شکمی که داری که 3 تا هست، کم کم کتفت هم شل کن. ببین آیا میرسه به زمین یا نمیرسه. ممکنه مال خیلی ها نرسه، اشکال نداره. بعد آروم سر و پا برمیگرده. دوباره دم میگیرم، بازدم، پا میره به چپ، سر به راست. پس پا رو برسون، یعنی کف پای راست یا اومده رو بالشه یا رو زمین. بعد ببین کتفت وضعیتش چطوره. آیا کنده شده از زمین یا نه اتصالش حفظ شده. شلش کن و بعد آرام آرام برمیگردی. جای پا رو عوض کن. پای چپ رو بنداز رو پای راسته، قوزک خارجیشو گذاشتی روی ران. خب اول به چپ میری، دم بگیر، بازدم، پا رو ببر به چپ، سر به راست. اولویت با اینه که روی رانت برسه به زمین یا بالش. حالا ببین کتفت چطوره، شلش کن. حد اکثر 3 تا نفس شکمی میمونی. بعد آرام آرام برمیگردیم. دوباره دم بگیر، بازدم، کف پای چپت باید برسه به زمین یا بالش. سرت به سمت چپه. ببین کتفت چطوره. وضعیت کتفت چجوریه، کنده شده یا نه رو زمینه. شلش کن. خب تنفس شکمی یادت نره. بعد برمیگردیم، پا رو میذاریم و رها.
یه سوال میپرسم دوستانی که آنلاین هستید، اگه جوابتون مثبت هست رو اون علامت دست بزنید، لازم نیست چیزی بنویسید، فقط اون علامت دست هست. کیا تونستن که کتفشون رو همزمان که پا به زمین یا بالش رسیده بود رو زمین نگه دارن؟ پرشنگ جان تونستن؟ کسی دیگه یو داشتیم که بتونه؟ نازی جان، نرگس جان، مرجان جان. خب پس تا اینجا بچه آنلاینمون فقط زهرا جان و فاطمه جان نتونستین ظاهرا. فاطمه جان دیدم رفتین بیرون دوباره اومدین. امیدوارم که تصویر براتون الان اوکی باشه. اگرم دیدین که اوکی نیست که بعدا میتونید از ویدیوش استفاده کنید. خب توجه میکنیم به گرمایی که ایجاد شده در بخش میانی. آگاه هستیم از اثر تمرین. پیچ ها خیلی هم میدونید که نشاط آور هستن. خب فاطمه جان هم پس تونستن ظاهرا، دیدم دست شما هم رفت بالا، خیلی هم عالی. پس زهرا جان فشار به خودتون نمیارین دیگه، چون شما فیزیوتراپی کمر هم دارید انجام میدید. دوستان کمردردی تو پیچ ها باید احتیاط داشته باشید، به انتهای پیچ نمیره. آگاه هستیم از اثر تمرین. ضربان قلبی که افزایش پیدا کرده. آقای بهروزی هم انگار رفتن بیرون دیگه، الان دیدم نیستن. حالا بچه ها میخوام که رو دستامونم تو همین وضعیت خوابیده تمرین کنیم. پس ببین ما هیچ بهانه‌ای برای تمرین نکردن نداریم. مثل این چیزی که تو رساله اومده میگه نمازتو بخون حتی اگه مریضی، مثلا با ابرو برو به رکوع و سجود و از این داستانا. پس شما هم برای یوگا نکردن بهانه نداریم. خب چیکار میکنی؟ ببین همینجوری که خوابیدی پاهاتم که جمع میکنی که کمر بهش فشار نیاد. فاطمه جان دو تا دستاتو بیار بالا طوری که کتفت کنده نشه از زمین. نرگس جان بعد میخوام مچ دستتو بشکنی، انگار یه سینی دادن دستت میخوای نگه داری. نازی جان پس کف دستت رو به سقفه، نگهش دار. نفس جاریه، آرنج صافه. ظاهر تمرین ساده است ولی موندن توی این تمرین سخته بچه ها. آفرین پرشنگ جان، این برای اون ادمتون خیلی خوبه. پرشنگ جان حالا شروع کنید باهاش بای بای کردن. ببین چی کار میکنم. یکی اگه از بالا بره رو سقف و از من فیلم بگیره میبینه که من دارم این کار رو میکنم. پس ببین الان من وقتی که خوابیدم و دستم به این شکل انگار یه سینی تو دستشه، اینا دارن با هم بای بای هم میکنن و هم جهت دارن حرکت میکنن. از الان 5 جفت انجامش بده. بای بای کن. اونایی که تنگی تونل کارپال دارید این تمرین خیلی به دردتون میخوره، ناحیه مچ. پس 5 جفت دیگه انجام میدی. نفس جاریه. آفرین. حالا تمرینت که تموم شد انگشتا رو توی هم قلاب کن، کف دستتو بکش رو به سقف، ولی کتفت جدا نمیشه ها. قشنگ شانه کتف اینا رو زمین بمونه، اینجوری بلندش نمی‌کنی. کف دستتو داری به سقف انگار ولی میرسونی. نفس جاریه. آقای بهروزی شما زودتر دستتون رو برگردونید. دوستانی که مشکل قلبی دارید خیلی تو کشش هایی که دست بالای قلبه نباید بمونید. بعد آروم آروم دستتون رو از طرفین به این شکل که انگار توی ظرف عسل دارین دستتون رو حرکت میدید. ببین به کندی داره مسیر خودش رو باز میکنه. آرام آرام برش میگردونید. آفرین تا برسه به زمین. ببین الان توی مچ دستت انگشتا تا اتصال هیومرس یعنی استخوان بازو به گلنوید حفره شانه‌ای، تا این قسمت ها چه حسی داری؟ پس یکی از تمریناتی که میتونه ادم رو در واقع پوشش بده، برطرف بکنه، همین تمریناتی که رو دست به شکل واژگون انجام میدیم. پرشنگ جان خب حالا میخوام یه کار دیگه بکنیم بچه‌ها. این کاری که میکنیم روی 2 تا نیم کره مغزتون هم خیلی خوب اثر میذاره. دست و پای مخالف رو میخوام بیاری بالا. خب چیکار میکنی؟ ببین همینجوری که خوابیدی دست راستتو بیار، نمیخوام از مچ بشکنی ها، همینجوری صاف. بعد پای چپت رو اول رو شکم میاری، حالا صاف میکنی. حالا پنجه پا رو بکش به طرف سقف، انگشتات هم که داره کشیده میشه. 5 تا نفس بمون. کتفت کنده نشه ها. لگنت هم رو زمین میمونه. 5 تا نفس بمون. باریکلا. بعد آروم برمیگردی. حالا دست چپت رو میاری و پای راستت اول رو شکم، حالا ببر. پنجه پا رو بکش به طرف سقف، انگشتات هم انگار میخواد برسه به سقف، ولی کتفت رو زمینه، لگنت رو زمینه. نفس جاریه. 5 تا نفس میمونی.
باریکلا، بکش قشنگ. بعد آروم برمیگردی. یه دور دیگه اینو انجام میدیم. این دفعه پاشنه دست و پا رو میکشیم. پس دست راستم میاد، ببین پاشنه‌ش رو کشیدم. اینو میگن پاشنه دست. بکش. بعد پای چپ رو شکم ببر، پاشنه رو بکش. آفرین. بمون. نفس کشش. این برای اونایی که نازی جان عضلات پشت پاشون، عضله دوقلو، عضله سه سر همسترینگ کوتاهه، این تمرین خیلی خوبه. 5 تا نفست که تموم شد برو برای سمت دیگه. دست چپ پاشنه رو بکش، پای راست پاشنه رو بکش، بمون. نفس و کشش، نفس و کشش. 5 تا. آفرین. دهان بسته، با بینی نفس میکشیم زهرا جان. بسیار عالی. برمیگردی. حالا دست و پا رو قشنگ سر بده. ببین چه حالی داری. تو مچ دست ها، مچ پاها، پشت و روی ساق و پشت و روی ساعدت حتی، یعنی زند زیرین و زبرین، اولنا و ردیوس، فاطمه جان، اینا هم حتی درگیر شدن. اثر تمرین توجه کن. حالا میخوایم با گهواره زدن به وضعیت نشسته برگردیم. چیکار میکنیم؟ برای کمردردی ها این گهواره زدن خیلی خوبه، به شرطی که ضربه نزنید، خیلی نرم. ببین زانو دردی ها زلیخا جان دستشون میاد زیر ساق، زانو درد نداری روی ساق و خیلی نرم. نازی جان درست آقای بهروزی، پس ضربه نمیزنم فاطمه جان. ببین خیلی نرم. آفرین پرشنگ جان. این برای ماساژ کلیه هاتون هم خوبه فرانش جان. اونایی که سنگ کلیه داشتید در آوردید یا دفع کردید و یا دارید و میخواید که تسریع کنید و میخواید ماساژ خوبی بدید به اون قسمت ها. خب حالا این بار که به راست اومدی با فشار کف دست چپت بلند شو و بنش. وقتی که نشستید یک پالمینگ انجام میدید. قشنگ دستتون رو گرم میکنید، میذارید روی چشم‌ها رو باز میکنید و دست رو کنار میذارید. بایستید. میخوایم تیتیکی رو انجام بدیم در شروع ترم مهرمون. میدونید که تیتیکی چقدر سیکل خوبیه که مدرسه بیهار رو هم خیلی روش تاکید داره دیگه. پس بریم انجامش بدیم. ولی امروز میخوایم بچه‌ها تیتیکی رو به تناوب انجام بدیم، یعنی یه دونه تاداسان میریم، یه دونه تریاک تاداسان، یه دونه کاته چاکراسان و دوباره به همین ترتیب. اوکی؟ خب پس بریم اولیش رو انجام بدیم. اولا که فاطمه جان میخوایم که پاهامون رو اندازه عرض لگن باز کنیم. عرض لگن رو چجوری پیدا میکنیم؟ اول پاها جفته، بعد پنجه ها 45 درجه باز میشن پرشنگ جان. حالا پاشنه رو میاری پشتش. این میشه عرض لگن شما که در هر شخصی اندازه با شخص دیگه فرق میکنه. خب حالا دستتو قلاب میکنی، بعد کف دست رو برمیگردونی رو به زمین. حالا دستتو بکش بالا. دقت میکنیم که شانه بالا نمیاد نرگس جان، گردن کاملا رهاست. فعلا کف پاها رو زمینه. با کشش دسته یه کوچولو اگه میتونی پاشنه رو جدا کن. اگه به زانو و مچت فشار میاد نکن. 3 تا نفس اون بالا بمون. نگاهت هم ثابته. خودش حکم تعادلی رو داره ها. بعد آروم پاشنه رو برمیگردونیم. پشت دست میاد رو تاج سر. شانه رها. 1-2 تا نفس استراحت. آقای بهروزی شما مکستون تو کشش کمتر باشه. بعد دست رو میندازیم. حالا میریم سراغ دومی، تریاک تاداسان، یعنی نوسان درخت نخ. پس دوباره دستت رو قلاب بکن ولی برش نمیگردونی. همینو میبری بالا. درست شد؟ بازو کنار گوشه، گردن رو چک میکنی نرگس. حالا گفتیم از محدوده دنده های شناور خط نیمتنه، از اینجا خم میشی به راست. پس از کمر خم نمیشی. ببین از اینجا. پس بنابراین دم میگیرم، بازدم به این شکل خم میشم و بیشتر میخوام بکشی خودتو. گردن رو چک کن. لاتیسیموس دورسی، عضله پشتی بزرگ کاملا داره کشیده میشه. خیلی از کمردردها به خاطر کوتاهی این عضله است. 3 تا نفس حد اکثر بمون. گردنتو چک کن نرگس. بعد برمیگردی. نغمه حواست به گردنت باشه. خم میشی به چپ، بکش قشنگ، پهلو باز. بچه‌ها میتونید اینو پشت به دیوار هم انجام بدید که دوچار چرخش نشی. نازیجا ببین این غلط، این درسته. بعد برمیگردی و دست رو میاری پایین. الان دستت ممکنه خواب رفته باشه.
ممکنه حسش متفاوت باشه. درسته، چون یه مدت تقریبا طولانی دستت بالای قلبت بوده. حالا بریم سراغ کاتیا چاکراسان بچه‌ها. یه پیچ خیلی عالی هستش. پاهاتون رو 2 تا عرض لگن برای این تمرین باز کنید. یه دونه چارلی چاپلین، 2 تا چارلی چاپلین. حالا دستا به طرفین. دست چپ میاد روی شانه راست. آرنج رو آروم فاطمه جان میخوابونی رو سینه، فشار نمیدیم. دست راست رو میبری سمت چپ کمر. حالا اگه کمر درد داری فقط در حدی که منطقه راست رو نگاه کنی میپیچی. اگه کمر درد نداری انقدری میپیچی که پشت پاشنه پای چپت رو ببینی. حالا خودت انتخاب کن. بعد تنفس حتما باید شکمی باشه، یعنی با دم شکم پر، با بازدم نافت میره داخل، ضربه نمیزنی. 3 تا بمون حد اکثر. اگه پریودی یا کمر درد داری میتونی کمتر بمونی. دوباره میای وسط و عکسش رو انجام میدی. دست راست شانه چپ، آرنج رو آروم بخوابون. دست چپت میره سمت راست کمر، یا یه کوچولو بپیچ یا کامل بپیچ. خب تنفس شکمی یادت نره. توی پیچ ها ما عمدتا تنفسمون شکمیه که از اندامهای داخل شکم محافظت کنیم، مثل پانکراس و طحال. خب برمیگردیم و دست رو میندازیم. این شد 1 دور. درسته؟ میخوایم 2 دور دیگه هم این تمرینات متناوب رو اجرا کنیم. پس بریم دوباره سراغ تاداسان یا درخت نخل. دوباره پاهاتو یه دونه عرض لگن باز کن، دستتو قلاب کن، برش گردون، ببر بالا. اول کف پاهات رو زمینه، بازو کنار گوشه، گردن رو چک میکنی نرگس، شانه بالا نیومده فهیم جان. حالا با کشش دستت اگه میتونی یه کوچولو پاشنه رو جدا کن تا 3 تا نفس اون بالا بمون. آفرین، نگاهت ثابته که تعادلت پرشنگ جان حفظ بشه. بعد پا برمیگرده، پشت دست میاد. حالا بندازش. 1-2 تا نفس استراحت میکنیم. بریم سراغ تریاکتاداسان یا نوسان درخت نخل. دوباره چیکار میکنم؟ دست رو قلاب میکنم و میبرم مستقیم بالا. این دفعه میخوام از چپ شروع کنی. این پیچ ها رو، یعنی کلا این تمرینات رو از چپ هم میشه اجرا کرد، از راست هم میشه، چون گوارش فوقانی رو تحت شعاع قرار میده. اون پیچ هایی که یا تمریناتی که گوارش تحتانی رو تحت شعاع قرار میده خیلی مهمه که از کجا باشه. پس بنابراین دم میگیرم، بازدم از قسمت خط نیمتنه خم میشم به چپ. این دفعه خم شو نازی جان. آفرین، گردن رو چک میکنی، نفس جاری، 3 تا نفس بمون. بعد برمیگردی وسط و به راست. بکش قشنگ خودتو. میتونی پشت به دیوار انجام بدی که دچار خطا نشی. گردن رو چک میکنی، برمیگردی، میندازی. پس پیچ کاتی چاکراسانمونم امروز توی راند 2 مرجان جان میخوایم از چپ شروع کنیم. بریم برای کاتی چاکراسان. پاهاتون رو 2 تا عرض لگن باز کن. دستا به طرفین. پس این دفعه دست راستم میره رو شانه چپ، آرنج رو میخوابونم، اول میپیچم به چپ. تنفس شکمی تا 3 تا نفس بمون، دهان بسته، باریکلا. نگاهت ثابته و چشم ها حتما بازه نرگس جان. میای وسط و سمت مخالف. آفرین، کم کم گرمت میشه. خب این دور دوممون بود. بریم برای دور سوم. لابلای تمرینه ها بچه‌ها 1-2 قلوب آب میتونید بخورید اگه خواستید. لیوان آب کنار دستتون باشه، 1-2 قلوب. پس بریم بچه‌ها برای دور سوم. دوباره پاها عرض لگن، یه دونه چالی چاپلین. دستا رو قلاب میکنی، برمیگردونی، ببر بالا. با کشش دست اول یکم نگه دار. خوب که تثبیت کردی. اگه تونستی پاشنه رو یه ذره جدا میکنی. نفس و کشش، نفس و کشش، نفس و کشش. این دفعه میخوام 1 بار دستتو پرتاب کنی، اینجوری برگرد، مدل سربازا. ببین الان ضربان قلبت به چه شکله، تنفست چجوری شده، گرمت شده، دستت خواب رفته یا هرچی. حالا بریم سراغ تریاکتاداسان. میخوام بهت اختیار بدم، هم میتونی این دور رو از راست شروع کنی هم از چپ، هر جور خودت عشقت میکشه. من از راست شروع میکنم، پس دیگه بهت نمیگم کدوم سمت خم بشی. ببین دست رو قلاب میکنی، میبری بالا، از همون محدوده دنده های شناور خم میشی به یکی از طرفین که دوست داری زودتر اونو انجام بدی، فرقی نداره.
3 تا نفس میمونی، گردن رو چک کن نرگس، نگاهت ثابته، میای وسط و سمت دیگه بکش قشنگ. آفرین. کم کم اون لاتیسیموس دورسی خوب کشیده و باز میشه بچه‌ها. خب برمیگردم و برای کاتی چاکراسانم از هر جهتی که دوست داری راند 3 رو اجرا کن. 2 تا عرض لگن پا رو باز کن، یه دونه 2 تا. دستا به طرفه. من اینم از راست شروع میکنم. خب نفس شکمیه. حد اکثر 3 تا نفس میمونید. برمیگردیم و سمت دیگه. برای که دوست دارین کمر باریک بشید، این پیچ خیلی بهتون کمک میکنه، اما میدونید که 30% قضیه این تمریناتیه که شما روزانه انجام میدین، 70% تغذیه شماست. عزیزانی که توی کانال سندروم متابولیک نیستید، دوست داشتین به من پیام بدید، میدونید که رایگانم هست که من لینکشو براتون بفرستم. خودم خیلی اثرات فوق‌العاده‌ای گرفتم. کاهش سایز خیلی خوب داشتم، سطح انرژیم خیلی بالا رفته خدا رو شکر و من که خیلی راضی بودم. پس اگه دوست داشتین کسی نداره کانال رو، به من حتما پیام بدید. توجه میکنیم از اثر تمرین. آره پرشانی جان واقعا. و اکثر قریب به اتفاق آدم ها، حتی اونایی که خیلی نازک قلمیان، دچار سندروم متابولیکن و خودشون خبر ندارن. لاغر بودن دلیل بر سالم بودن نیست، این یادتون باشه. آره واقعا مطالبش خیلی مفید. خب توجه میکنیم به اثر تمرین. حتما بعد کلاس به من پیام بدید، فاطمه جان براتون میفرستم. آگاه هستیم از اثر تمرین. گرمایی که ایجاد شده بهش توجه کنید. من بریم سراغ گردن بچه‌ها. یه چرخش به شانه بدین، شانه رو از جلو بالا و از عقب رها میکنید. دستتون رو قلاب بکنید به این شکل که قشنگ شانه ها پایین بمونه. بعد میخوام آروم گوش راست رو به شانه راست نزدیک کنید. زهرا جان اگه ایستادن طولانی براتون سخته یا هر عزیز دیگه ای، این تمرین میتونید بشینی و انجام بدی. حتما نباید بایستی. آره. 5 جفت اینو انجام میدین. نرگس جان، نغمه جان، برای گردن عالیه این تمرین. لطفاً آهسته بچه‌ها، بسیار آرام. چشما بازه. شکم ول نمیشه آقای بهروزی، شکم رو نگه میداریم، نه اینکه بمکیم به داخل، ولی ولش هم نمی‌کنیم شکم رو. آفرین. 5 جفت. بسیار عالی پرشن جان. 5 جفتتون که تموم شد، ممکنه یکم احساس تهوع یا سرگیجه داشته باشید. علتش چیه؟ آزاد شدن اودانا، انرژی سر و گردن. عزیزانی که پکیج طراحی تمرین دارید خوب میدونید دیگه که وایوها چه جوریه کار کردشون، چه تاثیراتی داره وقتی سیال میشه انرژی درش و غیره. پس بنابراین وقتی این آگاهی رو داشته باشی، دیگه وسط تمرینای کلاس یوگا نمیگی ایوا من چرا سرگیجه گرفتم، ایوا من چرا خمیازه کشیدم، چون دیگه میدونی علتش چیه. خب یه تمرین دیگه گردن داریم بچه‌ها. آره. دست رو دوباره قلاب میکنی، این دفعه بپیچ، انگار 2 نفر سمت راست و چپ بتن. آروم میپیچی به راست، میای وسط. آروم میپیچی به چپ، میای وسط. اینم خیلی آهسته با تنفس جاری انجام بده. بپیچ به راست. پس اگه دیدی موقع تمرینات گردن یه حس تهوعی میاد، یه حالت سرگیجه طور میاد، تعجب نکن. اودانا وقتی سیال میشه حالت مارپیچ داره و همیشه نه ها، ولی گاهی ممکنه در شما احساس تهوع یا سرگیجه ایجاد کنه که موقته. موقع استراحت چشماتو باز نگه میداری، به نقطه ثابت روبروت نگاه میکنی، اون حالتت برطرف میشه. خب 5 جفتتون رو خیلی آهسته تکمیل کنید، عجله نمی کنید. بسیار عالی. تموم که شد. اگه تهوع سرگیجه داشتی نقطه ثابت روبروت نگاه کن، اگه نه چشما بسته. گفتیم تمرینات گردن خیلی هم در واقع آرام بخش هستن. نه وایوی 5 نیستش فاطمه جان. اودانا وایو 5 نیست. وایو 5 ویانا وایو هستش که خیلی فراگیره و شارژر بقیه وایو هست. حالا ایشالا اون دوره طراحی تمرین شما تهیه کنید، اونجا من کامل و مفصل همه رو توضیح دادم. توجه میکنیم به اثر تمرین. آگاه هستیم از آرامش بعد از تمرین گردن. خب ببین
میخوام یه تعادلی هم بهتون بگم. هرچند که ما اون تمرین تاداسان که داشتیم خودش حکم تعادلی رو داره، ولی به هر حال یه تعادلی هم بهتون میگم. تعادلی ها خیلی مفیدن و خیلی ها نسبت بهش گارد دارن، چون به هر حال باید از جاذبه زمین انگار فاصله بگیری دیگه و این برات سخته، ولی بسیار مفیدن برای کارکرد مغز و دو تا نیم کره رو تنظیم میکنن. خب ببین چیکار میکنم. میتونی یه صندلی چیزی هم کنار دستت بذاری، تمرین ناتاراج آسانا رو با هم کار کنیم، ولی فقط اون مقدماتیش رو کار میکنیم. عزیزانی که زانو درد داری، چون نمیتونید که پا رو به این شکل بگیرید از عقب، زانو انقدر نمیتونه تا بشه، میتونید که از شال و حالا ملافه چیزی استفاده کنید و ببین به این شکل 90 درجه اینو نگهش دارید. درست شد؟ پس میتونید اینو 90 درجه به این شکل نگه دارید. پس ببین چی کار میکنم. 3 تا نقطه دارم برای تعادلی فاطمه جان. توپی زیر شست، توپی زیر انگشت کوچیک و پاشنه، که بیشتر روی پاشنه وزن میندازی. قشنگ پای چپ رو فیکس میکنی. زانو دردی های عزیزمون کمتر توقف داشته باشید. مچ پات اذیت واریس داری، کمتر بمونید. خب دستت هم میتونی به وسیلت بگیری. بعد پای راستتو میاری نوک پنجه، حالا یا با دستت میگیری یا با وسیله. ببین 2 تا زانوت میخوام کنار هم باشه، اینجوری باز نشه، لگنت کج نشه. پاسچر بدنت رو حفظ کن، گودی کمر تشدید نشه فاطمه جان. شکمو یکم میتونی تو نگه داری. حالا اگر که استیبل هستین، تعادل دارین، آروم میتونید دستتون رو جدا کنید. همین ساده. ببین کف دستت به روبروه، از عقب‌تر نشونتون میدم. همینا ازت میخوام. نگاهت هم یه نقطه دور روی زمینه. 7 تا نفس بمون. دوباره به نیت امروز که 7 مهره. حد اکثر 7 تا برات زیاده، زودتر برمیگردی زهرا جان. بعد موقع برگشت مریم جان، اول دست و بعد پا برمیگرده. پنجه پاشنه در جا میزنی، در جا بزن. 2 تا نیمه رو مقایسه کن و بعد میریم سمت دیگه. دوباره میتونی اول از وسیله کمک بگیری نازی جان، بعد اگه مسلط کنی دستتون رو جدا کنی. 3 تا نقطه پای راستتون بیشتر روی پاشنه، پای چپ میاد نوک پنجه و بعد به این شکل. قشنگ 2 تا زانو کنار همه. گودی کمر رو تشدید نمی‌کنیم فاطمه جان، پس شکمو نگه می‌داریم آقای بهروزی که تشدید نشه گودی کمر. گردن رها هست نرگس جان، نگاه ثابته. حد اکثر 7 تا بمونید. اونایی که با من یوگا متوسط و یوگا پیشرفته هم دارید، اینجا لطفاً همون تعدادی که گفته میشه بمونید و با همون محدودیت‌هایی که گفته میشه. خب اینم پس 7 تا نفس حد اکثر میمونید، بعد دست و پا رو برمیگردونید. دوباره میتونید در جا بزنید، 2 تا نیمه رو مقایسه کنید. تعادلی ها به خاطر اون وضعیت ثابتی که به جسم میدید، خود به خود کمک میکنن که وریتی ها یا امواج مغزتون هم بچه‌ها آروم بشه. امواج ذهنی در واقع آروم میشه بچه‌ها. الان ببین چه حالی داری. 2 تا نیمه آیا حسش یکسانه، یا مثلا اونایی که پروتز دارید یه سمتتون، حس اون سمتتون هم فرق میکنه. اگه یه سمت زانو درد داره، مچ پا درد داری یا هرچی. از پا جدا کنید. ببین میگم الان که شما تو سطح مبتدی هستی، چون شما همه سطوح با من داری نرگس جان، تو این کلاس همینو تمرین کن. حالا اگه تو کلاس پیشرفته بودیم بله، ولی اینجا میخوام تو تجربه مبتدی رو هم داشته باشی. توجه میکنی به اثر تمرین؟ هرچند که اصلا خود این وضعیت ناتاراج باید دست و پا به هم باشه. ببین اتصالی که شما دست و پات دارن یک مدار رو تشکیل میده و ما این مدار رو بهش نیاز داریم نرگس جان. حالا اگه خواستی خم به جلوش رو اجرا بکنی، اون دیگه میره برای سطوح بالات. بچه یه پالمیل درست حسابی انجام بدید. آره بهش میکنم عزیزم. دست رو قشنگ گرم میکنی، میذاری روی چشم‌ها رو باز میکنی، دستا رو کنار میذاری. به روش سریع به پشت دراز بکشید. یه تمرین ساده برای کمر و میریم برای شاواسانا و ریلکسیشن پای. پس ببین به این شکل دستمو میذارم مهره به مهره فاطمه جان. قشنگ کمر رو رها میکنم. بعد میخوام که جفت پاها رو بیاری رو شکم. اگه زانو درد داری نرگس جان، دست میره زیر ساق. نداری سر زانو. شروع کن جفت پاها رو 5 تا از راست دایره بزن، انگار گندم ریختیم زیر گودی کمرمون فاطمه جان. داریم اینا رو آسیاب میکنی. میخوای بعد کلاس مثلا نون بپزی نازی جان. 5 تا از راست و بعد 5 تا هم از چپ. قشنگ داری گودی کمرت ارکتور اسپاین ها
فیله های کمری همه رو داری ماساژ میدی. آفرین. یعنی داری به بدنت یاد میدی که کاملا خودش رو آماده وانهادگی کنه. حالا بالش تو بذار زیر زانو و رانت به این شکل و بعد کامل آماده میشین برای شاواسانا و ریلکسیشن پایانی. اگه سرمایی هستین میتونید یه رو اندازم روتون بندازید، بالش دوست داری زیر سرت بذارید، ولی زیر زانو و رانتون رو توصیه میکنم همیشه از یه بالش کمک بگیرید. برای خواب شبانه‌تون هم حتما از این بالش استفاده کنید. کمک میکنه که کمرتون بتونه استراحت لازم و موقع خواب داشته باشه. بالش سبکی باشه که بتونید اگرم به پهلو می‌غلطین این بالش رو لای زانوهاتون قرار بدید که از استکاک زانوها و از در واقع خراب شدن پاسچر بدن، کج شدنش از محور بدن پیشگیری کنه. آماده شاواسانا و ریلکسیشن پایانی هستید. تمام وزن بدن رو به زمین بسپارید. تمام خستگی ها بدن رو کاملا رها میکنید روی زمین. پنجه پاها رها به طرفین، دست ها کنار بدن با کمی فاصله، کف دست ها رو به سقف، چشم و دهان آرام بسته. توجه رو ببرید به رهایی تنتون بعد از این 1 ساعت تمرینی که داشتید. ببینید آیا این بدن همون بدن 1 ساعت پیشه؟ مثلا پاهاتون که ماساژ گرفتین، بخشای دیگه زانوتون، اتصال ران به لگن، فضای لگن، کمر، شکم، قفسه سینه، دستها، اتصال بازوها، آرنجها، مچ و انگشتان دستها، گردی صورتتون، عضلات چهره. یه بررسی اجمالی داریم از وضعیت فعلی تنمون بعد از 1 ساعت تمرین. توجه رو بیارید به فضای پیشانی، شقیقه ها، ابروها و بین 2 ابرو کاملا رها. هر 2 پلک بالا، هر 2 پلک پایین، خط مژه ها رها. حفره راست بینی، حفره چپ بینی، تیغه میانی بینی، گونه ها و گوش ها، لب ها، خط دور لب ها، خط بین لب ها، دندان ها با فاصله، چانه و قبقب، گودی گلو، تیروئید، ترقوه ها. آگاه باشید از هر 2 شانه، شانه ها کاملا رها، زیر بغل ها، بازوها، آرنج ها، ساعد ها، مچ دست ها، کف دست ها، پشت دست ها. 10 انگشت دست ها رو با هم حس کنید و رها کنید. آگاهی رو ببرید به جناق سینه، سینه راست، سینه چپ، قلب، فضای شکم، اندامهای داخل شکم، محدوده ناف، فضای لگن، اندامهای داخل لگن. آگاه باشید از اتصال هر 2 ران به لگن، رانها، زانوها، ساق هر 2 پا، مچ پاها، پاشنه ها و قوزک ها، کف پاها، روی پاها. 10 انگشت پاها رو با هم حس کنید و رها کنید. آگاه باشید از تمام روی بدن، تمام روی بدن رو کاملا رها کنید. آگاهی رو ببرید به پشت تن، پس سر، پشت گردن،
7 مهره گردنی رو حس کنید و رها کنید. آگاه باشید از کتف‌ها و بین دو کتف، تخته پشتتون و 12 مهره پشتی کاملا رها. آگاه باشید از گودی کمر و فیله های کمری. 5 مهره کمری رو حس کنید و رها کنید. آگاه باشید از لنبرها که پهن و رها روی زمین رها شدند. تمام پشت بدن رو حس کنید و رها کنید. تمام بدن رو یک پارچه رها کنید. کم کم آگاهی رو دوباره به جسمتون برگردونید. از حس و حال تنتون آگاه باشید. بدن رو روی زمین حس کنید، پیدا کنید. به یاد بیارید که کجا دراز کشیدید، به چه نیتی. حالا حرکت مختصری به نوک انگشتای دست و پاتون بدید. پس سر رو به طرفین بغلتونید. خیلی نرم، خیلی آرام. پاها رو از زانو خم کنید و خیلی آروم به پهلوی راست بغلتید. دوباره به این وضعیت برگشتید. بدن رو در آغوش بگیرید. ببینید که الان حس و حال تنتون چگونه هست. حالا با همون چشم‌های بسته و با فشار کف دست چپتون بنشینید. وقتی که نشستید یک پالمینگ درست حسابی انجام بدید. خوب دستتون رو گرم کنید. بذارید روی چشم‌هاتون نگه دارید. گرما و انرژی رو منتقل کنید به همه وجودتون. چشم‌ها رو باز می‌کنید. دستا رو کنار می‌زنیم و نماسته. خوش آمدید به این جهان. خب عزیزان، امیدوارم که لذت برده باشید. این روز قشنگ مهر ماه رو با یوگا با هم شروع کردیم و بریم ببینیم که در انتهای کلاس آقای مهدوی پور برامون چی دارن برای 7 مهر. کتاب هر روز برای همان روز. خب 7 مهر رو بیارم بچه‌ها. خب ببین به به این عکسشه، می‌بینی یه قطره آب افتاده تو آب و نوشته که لحظه ای در تنفس. هرگاه که حس می‌کنید از عشق لبریز هستید و حالتان خوب است، مثل همین الان ما دیگه یوگا کردیم حالمون خوب شد، یا هر وقت که می‌بینید از حال بسیار بد، تشویش، نگرانی، خشم یا نفرت عذاب می‌کشید، برای رسیدن به یک تعادل حقیقی ابتدا بدن خود را با آب شستشو دهید. با لباسی تمیز بنشینید و یا به پشت روی زمین دراز بکشید. با دقتی مؤثر به جریان تنفس خود توجه کنید. همین کاری که ما ابتدا و انتهای کلاس داریم دیگه معمولا. در لحظاتی که دم و بازدم به آرامی کار خود را انجام می‌دهند، سعی کنید تا حرکات دم و بازدم را لحظه به لحظه رصد کنید. در واقع آن لحظه ای را که بیننده به درستی نمیتواند بگوید ماهیتش از زمان، مکان یا هر دو است را با دقت، آرامش و کنجکاوی احساس کنید. در واقع اون تعلیق دم به بازدم رو ایشون داره توضیح میده. بچه یه لحظاتی هست حبس نیستا، تعلیقه. یعنی وقتی که دم رو انجام دادی حالا میخوای بری سراغ بازدم رو انجام دادی حالا میخوای بری سراغ دم، تعلیق دم به بازدم و تعلیق بازدم بدم. این لحظات خیلی نابیه، میخواد اونا رو بهش بپردازی. در تنفس بعدی نیز با همین دقت این جریان حیات کاملا خود به خودی را مشاهده کنید.
به همین صورت در هر نفس این دیدن را با همین کیفیت ادامه دهید تا آن دو نقطه بالا و پایین، همون که عرض کردم خدمتتون که تو پرانتز نوشته فاصله بین دم و بازدم، همون تعلیق دم به بازدم و بازدم، در زمان و مکان حل شوند و زمان و مکان نیز در توجه و آگاهی شما محو گردد. در چنین جایگاهی درخواست‌های قلبی به واقعیت می‌پیوندند. به خاطر همینه که بچه‌ها ما در تکنیک یوگا نیدرا اون در واقع آگاهی به نفس و شمارش معکوس رو داریم، چون به شما کمک میکنه که امواج مغز رو بیارید تو وضعیت آلفا که دقیقا همونه که خواسته قلبیت انگار که جذب بیشتری بابتش خواهی داشت و بعد سنکلپا ادا میشه، گفته میشه که دوستانی که تو کلاس یوگا نیدرا هستید خوب میدونید که چقدر این تکنیک میتونه در این زمینه معجزه بکنه. خب پس این تمرین رو داشته باشین که ما هم اول کلاس این رو داشتیم و تمرین روزانه یادتون نره بچه ها، حتما از ویدیو هم استفاده داشته باشید و خواهش میکنم پرشان جان سلامت باشین، زنده باشید. همتون رو تا جلسه بعد به خدا میسپارم. خدا نگهدارتون.